بسم الله الرحمن الرحیم. این جهان زندان برای مؤمن است. ابوالعباس القرطبی میگوید سخنهای رسول الله صلی الله علیه و سلم: این دنیا زندان برای مؤمنان است و بهشت برای کافران. در حقیقت مؤمن بند طاعت و عبادت و اجرا کردن شریعت اسلام است و هیچ عمل خلاف آن، و همچنین حالتهای به وقوع می پیوندد که مؤمن و مسلمان به سنجش و امتحانها روبرو می شود، به مانند مشکلی، غم و اندوه، بیماری، رقابت، دشمنی، عائله و یا فرزندها. چنانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است: بزرگترین سنجش و امتحان برداشت پیامبران است و بعداً به نزدیکان و عزیزان الله و سپس به مانند آنها. و انسانی که امتحان کرده می شود وابسته از دینداری خود است. اینک چگونه زندان از این بدتر می شود؟